بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. ثم قال، دنباله روایت شریف امام صادق علیه السلام در خطاب به حفص بن غیاث. ثم قال انی لارجو النجاة لمن عرف حقنا من هذه الامه. حضرت فرمود من امید نجات دارم برای کسی که حق ما رو بشناسه. از آحاد این امت هر کس عارف به حق ما بود، یعنی حق امامت. ما امیدواریم که خدای متعال او رو بالاخره نجات بده، یعنی در نهایت سرنوشت او سرنوشت کفار و منافقین نباشه، نه اینکه هیچ مورد عقوبت قرار نگیره. الا لاحد ثلاثه، مگر یکی از این سه طایفه، سه گروهی که خواهند فرمود که ولو عارف به حقم باشن، اینا امید نجات درباره اینها نیست. صاحب سلطان جائر، کسی که همراه و همپا و کمک سلطان جائر باشه. ببینید حکومت جائرانه چقدر از نظر اسلام و از نظر مکتب اهل بیت علیهم السلام اهمیت دارد و گناه اون چقدر بزرگ است که او استثناء می شود از کسانی که امید نجات درباره اونها هست. و صاحب هوا، صاحب هوا یعنی اون کسی که ظاهرا مراد اینه که کارهای او از روی هوا و هوس است، دنبال رو به هوای نفس است، نه اینکه حالا گاهی یک تخلفی میکنه که اون ناشی از هوای نفس باشد. مراد این است که انسان یک انگیزه غیر عقلانی، غیر الهی دارد در کارهای خود و دنبال اون انگیزه راه می رود، حرکت می کند. این صاحب هوا یعنی این. والفاسق المعلن، یکم اون کسی که فسق علنی می کند، یعنی حرمت و کرامت فضایی را که در جامعه اسلامی باید حاکم باشد که نشان دهنده حرکت عمومی به سوی دین و دینداری و دینخواهی باشه، این فضا رو میشکند، این فضا رو از بین میبرد. این فاسق معلن اینه. حالا اینم علی الظاهر به مقتضای همین که عنوان فاسق این اشتقاق از فسق را، صفت فسق را به اون نسبت دادند، ظاهرش این است که استمرار داشته باشد این معنا از او. ولی حالا یک کسی یک کار یک بار مثلا فرض کنید فسق علنی کرد، معلوم نیست او مشمول این باشد.